ماهی به آب گفتا من عاشق تو هستم، از لذت حضورت می رو نخورده مستم. آیا تو میپذیری عشق خدایم را تا اینکه بر نتابی دیگر جداییم را؟ آب روان به ماهی گفتا که باشد، اما لطفاً بده مجالی تا صبح روز فردا. باید که خلوتی با افکار خود نمایم، اینجا بمان که فردا با پاسخت بیایم. باید که خلوتی با افکار خود نمایم. ماهی قبول کرد و آب روان گذر کرد، تنها برای یک شب از پیش او سفر کرد. وقتی که آمدش باز تا این که گویداری، یک هجله دید و عکسی بر آن به یادگاری. خود را ز پیش ماهی دیشب که برده بودش، آن شاه ماهی عشق بی آب مرده بودش. نالید و یادش افتاد از ماهیان صدایی، وقتی که گفت با عشق میمیرم از جدایی. نالید و یادش افتاد از ماهیان صدایی. ای کاش آب میمان آن شب کنار ماهی، ماهی دلش نمیمرد از درد بی‌وفایی. آری من و شما هم مانند آب و ماهی، یک لحظه غفلت از هم، یعنی همین جدایی. با صدای محمد رضا طاهرخانی.